سلام رفقا، من وحیدم، مدیر مجموعه سایت لاکتل. امروز میخوایم به صورت عملی آموزش بدیم که چجوری ستاره هایی که داخل کانالمونه به تون کوین تبدیل کنیم و بفرستیم به کیف پول تون کیپرمون. بدون هیچ مقدمه‌ای بریم سراغ آموزش. از قسمت پروفایل کانال رو بخش موجودی ستاره ها کلیک میکنیم. اینجا تلگرام چند تا بخش گذاشته که قبل از اینکه یکی یکی اینا رو توضیح بدم، تلگرام اومده 2 تا شرط اصلی گذاشته واسه برداشت استارز. اولیش اینه که حتما باید 21 روز از دریافت استارز ها گذشته باشه، یعنی ریاکشن هایی که به کانالتون ارسال شده باید 21 روز گذشته باشه که بتونین استارز ها رو برداشت بزنین. دومین بخش اینه که حتما باید تعداد استارزاتون به 1000 تا برسه، یعنی اگه کمتر از 1000 تا باشه شما نمیتونین برداشت بزنین. از این بالا بخشا رو یکی یکی براتون توضیح میدم. نوشته 50% سود حاصل از تبلیغاتی که در کانال شما نمایش داده میشه به عنوان پاداش به تلگرام تعلق میگیره. این بخش اصلا ربطی به استارز نداره و مربوط میشه به تبلیغاتی که به صورت اسپانسری خود تلگرام داخل کانالتون انجام میده و میگه که اگه یه موقع من تبلیغ داخل کانالتون انجام دادم و تون کوین قراره به شما تعلق بگیره، 50%ش مال خود تلگرامه. بخش بعدی نموداری رو میبینیم که طبق تاریخ تعداد ستاره هایی که برای شما ارسال شده نمایش میده. بخش بعدی میشه نمای کلی پاداش. خط اول نوشته پاداش قابل جمع‌آوری. اینجا تعداد ستاره هایی که 21 روز ازشون گذشته و ما همین الان میتونیم برداشتشون کنیم. خط دوم نوشته پاداش از زمان آخرین جمع‌آوری، یعنی تعداد ستاره هایی که ما میتونیم برداشت بزنیم، چه اونایی که 21 روز گذشته چه اونایی که 21 روز نگذشته، همه اینا داخل خط دوم مشخصه. قسمت آخرم نوشته مجموع پاداش. اینجا تعداد ستاره هایی که چه برداشت زدیم چه برداشت نزدیم، موجودی کل استارز هایی که داخل کاناله اینجا نمایش میده. ما با آگاهی از این که 21 روز از دریافت شدن ستاره ها گذشته و موجودی قابل برداشت حداقل 1000 تا ستاره شده، نسبت به برداشت ستاره اقدام میکنیم. اما چیزی که الان داریم میبینیم متاسفانه تعداد ستاره قابل برداشت 2 هستش. نکته‌ای که باید بگم اینه که برداشت استارز از ربات دقیقاً مشابه کانال هستش. اینجا ما یه رباتی داریم که قبلا مقداری بهش استارز دادیم، ادامه برداشت رو از این قسمت پیگیری میکنیم. اینجا هم 21 روز از دریافت استارز ها گذشته، همین که موجودی بیشتر از 1000 تاست. قسمتی که داریم میبینین بخش موجودی در دسترسه. قسمت اصلی آموزش مربوط میشه به همین بخش. همونطور که داریم میبینین 2354 تا ستاره در دسترس داریم که برای برداشتش 2 تا گزینه در اختیارمون گذاشتن. گزینه خریداری تبلیغات، به این معنی که با همین استارز ها میتونیم از طریق خود تلگرام تبلیغاتی رو داخل کانال هایی که مشخص کنیم انجام بدیم و همینطوری ستاره‌هامون رو خرج کنیم. گزینه دوم میشه برداشت، یعنی قسمت اصلی که میخوایم استارز ها رو به تون کوین تبدیل کنیم دقیقاً با همین گزینه است. با کلیک روی گزینه برداشت همه، رمز 2 مرحله‌ای که ما قبلا ست کردیم واسه 2 مرحله اکانتمون اینجا وارد میکنیم. با وارد کردن رمز 2 مرحله‌ای خود تلگرام به صورت خودکار به سایت فراگمنت وصل میشه که اینجا پیش فاکتوری از برداشت ستاره هامون اینجا نشون میده. گزینه اول که اسم کانالمونه، حالا اینجا اسم رباتمونه. گزینه دوم میشه تعداد ستاره هایی که میخوایم برداشت بزنیم. گزینه سوم مقدار تونی که قراره به حساب ما واریز بشه. برای برداشت اول باید کیف پولمون رو به سایت فراگمنت وصل کنیم. رو گزینه کانکتون میزنیم و کیف پول تون کیپرمون رو به سایت وصل میکنیم. همینطور که داریم میبینین کیف پول به سایت وصل شده. با انتخاب گزینه کالکت سایت از همون تایید نهایی میخواد. اینجا مقدار تون و آدرسی که قراره تون واریز بشه رو نشون میده. رو گزینه کالکت ریوارد میزنیم و منتظر میمونیم تون به حسابمون واریز بشه. خب تراکنش انجام شد. از قسمت بلاکچین میتونیم کانفirmی تراکنش رو ببینیم. اگه به کیف پولمون برگردیم از قسمت هیستوری میتونیم مقدار تون دریافتی رو ببینیم. همونطور که داریم میبینیم تون به ولتمون ارسال شده.
به کانال که برگردیم مشخصه که استارز ها برداشت شده و موجودیه در دسترسمون صفر شده. چند تا نکته مهم بهتون بگم. موقع برداشت اگه به هر دلیلی تو سایت فراگمنت نتونستین کیف پول تونکیپرتون رو وصل کنین و برداشت رو کنسل کردین، به کانال که برگردین متوجه میشین که استارز ها ازتون کم شده. اصلا نگران نشین، بعد از چند دقیقه ستاره به کانالتون برمیگردن. طبق تصویری که دارین میبینین من 1000 تا ستاره میخواستم برداشت کنم اما نتونستم کیف پولم رو وصل کنم. با اینکه ستاره ازم کم شدن، چند دقیقه بعد دوباره ستاره ها به ربات برگشتن. نکته دوم اینه که تلگرام ستاره ها رو با چه مبلغی برامون حساب میکنه، یعنی هر ستاره چند دلار میشه. طبق برداشتی که من انجام دادم هر ستاره 1.3 سنت یا به عبارتی هر 1000 تا $13 حساب میشه. امیدوارم که این آموزش به دردتون خورده باشه. هر سوالی داشتین زیر کامنت های همین پست ازم بپرسین.